از شنبه تا امروز چند نفر با شما تماس گرفتند و چند نفر پیامک دادند؟ تقریبا در مورد مانند تماس‌های 1827 یا چیزی شبیه آن و به همین ترتیب درست مثل آن 2200 یا 2300 چیزی. پیام‌ها. سوالاتی که اکنون می‌خواهم از شما بپرسم. آیا آنها نیز همون سوالاتی را که من می‌پرسم از شما می‌پرسند؟ برو جلو. شاهوار کرد و ماهویش با هم بخوابند. باشه این خیلی جالبه. چون ببینید بگذاری 2 یا 3 سوال ترکیبی بپرسم. یک شبگرد صورتی بود. وقتی می آمد یا می رفت چمدان نداشت. پس شبگرد صورتی از کجا آمده است؟ نه صبر کنید، چرا اتاقهای متصل وجود دارد؟ و اگر اتاقهای ارتباطی وجود داشت چرا در باز بود؟ موهای ژولیده داشت. او همچنین موهای ژولیده داشت. حتی تخت هم به هم ریخته بود. پس بین این کلمات مختلط، نه کلمات بلکه صحنه‌ها، پیامی که در این همه گفتید چیست؟